الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعین و بعد. برادران عزیز، مسلمانان گرامی، کسانی که با من هست به این درس هایی که من نیت کردم ترجمه آن را از کتاب های معتمد و از آیات قرآن مجید و از احادیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسائل دین و مسائل اعتقاد را بیان کنم با شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمود: ای معاذ، میدانی که حق خداوند، حق الله سر بندگان چی هست؟ معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمود: الله و رسوله اعلم. یعنی من نمیدانم این مسئله دینی را، الله تعالی و پیغمبر آن میداند. پیغمبر صلی الله علیه و سلم برایش فرمود: حق الله سر بندگان این هست ان یعبدوه ولا یشرکوا به شیئا، که آنها عبادت خدا را کنند، یکتاپرستی آن را قبول کند، ولا یشرکوا به شیئا، و به آن شریک نیاورد. یعنی عبادت را به سوی دیگر نبرد. باز پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمود: اتدری ما حق العباد علی الله؟ ایا میدانی که حق بندگان سر الله چی هست؟ معاذ بن جبل رضی الله عنه گفت: الله و رسوله اعلم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمود: حق الله على العباد اذا فعلوا ذلك ان لا يعذبهم. حق الله سر بندگان اگر آنها صرف عبادت الله را کردند و شریک با او نیاوردند، حق آنها سر الله این هست که آنها را به عذاب نگیرد. از این حدیث مبارک که در بخاری و مسلم آمده و از آیاتای بسیاری که در قرآن آمده استفاده می کنیم که مهمترین چیزی که در دنیا هست آن چی هست؟ کلمه لا اله الا الله است. ولكن این کلمه صرف به گفتنش انسان به داخل اسلام نمی شود. زیاد کافرای هستند و بودند و امروز هم هستند که آنها می گویند لا اله الا الله، ولكن آنها مسلمان حساب نمی شوند. چرا که گفتی و سخنی آنها به طور ایمان و اسلام نبود. مثل بعضی از مستشرقین که کتابای دینی می نویسند و نویسیدند و در آن به 10 بارا و 100ها بار نوشته کردند که لا اله الا الله و نطق هم کردند که لا اله الا الله. یکی از آنها آن نفری هست که معجم المفهرس لالفاظ الحدیث النبوی را نویسیدند، 7 مجلد. بلکه زیادی از یهودیان امروز لا اله الا الله میگویند، لیکن حقیقت لا اله الا الله
گفتنش نیست. حقیقت لا اله الا الله آن است که در دل انسان معنایش تقرر دارد یا ندارد. معنای لا اله الا الله در دل انسان که تقرر گرفت، باز زبان آن که لا اله الا الله آمد با آن وقت از لا اله الا الله فایده میگیرد. هر پیغمبری که الله روان کرده برای امت خود، اولین چیزی که برای آنها میگفتند چی بود؟ نوح علیه السلام، چنان که در آیاتهای قرآن آمده، 950 سال برای قوم خود چی میگفت؟ فقط همین میگفت که اعبدوا الله ما لكم من اله غیره، صرف عبادت الله را کنید. ما لكم من اله غیره، ندارید و نه هم هست یک معبودی بر حق غیر از او. ای مسلمان، همین فکر را کن که نوح علیه السلام 950 سال برای قوم خود همین را می گفت که لا اله الا الله بگویید. آنها منکر از وجود لا یزال نبودند. آنها منکر از خداوند نبود. آنها نماز میخواند، خدا را هم یاد میکردند. بس چرا آنها مشرک بودند؟ چرا کافر بودند؟ وجه شرک آنها این بود که آنها با خدا عبادت دیگر چیزها را هم میکردند. سجده به الله میکردند و به غیر الله میکردند. در دلهای خود میگفتند که پیش الله اولیاء هست، دوستان هست، ملائک هست، آنها هم یک کاری میکند، پس به آنها هم توجه میکردند. خاطری همین رب العالمین برای ما و شما در سورت نوح علیه السلام همین مسئله را ذکر کرد که آن برای قوم خود چی گفت؟ قال، گفت ربی ای پروردگار من، انی دعوت قومی لیلا و نهارا، به طور یقین محقق من دعوت کردم آنها را، قوم خود را، در شب و در روز. و انی دعوتهم جهارا، به طور یقینی من برای آنها به صدای بلند گفتم که لا اله الا الله قبول کنید، عبادت به الله کنید. و اسررت لهم اسرارا، و به طور خفیه و پناه و تنهایی و پت هم گفتم برای آنها که عبادت الله را کنید. و برای آنها گفتم استغفروا ربکم انه کان غفارا، صرف مغفرت از الله طلب کنید، از بندگان طلب نکنید. انه بیشک او، یعنی رب العالمین، هست غفارا، مغفرت کننده بسیار. از اولین پیغمبرها
نوح علیه السلام و تا آخرین پیغمبرها محمد صلی الله علیه و آله و سلم، همه انبیا و پیغمبرها صدایشان، کردارشان، بالاترین دعوتشان، اساسترین دعوتشان این بود که عبادت الله را کنید، با الله شریک نیاورید. هر پیغمبر، اگر شما قرآن به ترجمه فارسی بخوانید میبینید که هر پیغمبر برای قوم خود همین را میگفت که اعبدوا الله ما لكم من اله غیره، عبادت الله را کنید، شما ندارید معبودی بر حق غیر از او کسی. و همین مسئله را رب العالمین در یک آیات جمع کرده و گفت ولقد بعثنا في كل امة رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. بیشک یقینا روان کردیم ما در هر امت و ملت پیغمبر، و آن پیغمبر برای قوم خود چی میگفتند؟ ان اعبدوا الله، صرف عبادت الله را کنید، و اجتنبوا الطاغوت، از عبادت غیر الله که آن طاغوت یاد میشوند دور بگردید. و آخرین پیغمبرها سید الکائنات، سرداری انس و جن، محمد صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه مکرمه دعوت قوم خود را کرد. 3 سال مکمل به طور دعوتی سری، یعنی خفیتن و پناه و پت. بعد از مکمل 3 سال الله آن را امر کرد که جهرا قوم خود را دعوت کن. قوم او قریش و کسانی که در مکه بودند تعظیم مکه را می کردند، حج می کردند، نمازم می کردند به طوری و به طرز خود، صدقات و زکات هم می دادند. حتی در غزوه بدر پیش از جنگ شروع شدن، یکی از بزرگهای کافرها برای ابو جهل گفت که ما آمدیم که مالهای خود را پناه بسازیم از مسلمان ها. وقتی که حالی مالهای ما پناه پیدا کرد، پس برویم مکه، چرا جنگ میکنیم؟ ابو جهل چی گفت؟ گفت والله لا تسمعوا بین العرب انا رجعنا بدون قتال. بکی قسم خورد ابو جهل؟ به الله. وقتی که زندگی آن مشرکا این بود که خدا را میشناسند و میشناختند، تعظیمی کعبه را میکردند، تعظیم اسماعیل و ابراهیم و انبیا را میکردند، بلکه آنها دعوا میکردند که ما براهی و به تابعداری ملت اسماعیل و ابراهیم علیهم السلام هستیم.
چنانکه این دعوا را یهودی ها میکنند امروز و دیروز و فردا. میگویند که ما تابعدار ملت ابراهیم هستیم و همچنین این دعوا را نصارا میکنند. خداوند لا یزال آیات نازل کرد، گفت ما کان ابراهیم یهودیا، هرگز هیچ وقت نبود ابراهیم علیه السلام به طرز یهودیا، ولا نصرانیا، و هرگز نبود به طرز نصارا، ولكن كان حنیفا مسلما و ما كان من المشرکین. لیکن آنها بودن لیکن آن یعنی ابراهیم علیه السلام بود به ملتی و کرداری و رفتاری حنیفیت. کان حنیفا مسلما. حنیفا یعنی همیش در دل خود میل داشت به سوی حق که آن توحید هست، آن سنت پیغمبرها هست. مسلما موحد بود، از آنها نبود که عبادت خدا را میکند و عبادت غیر الله میکند. میگویند یا الله یا لات و یا عزا، چنان که قریشی ها میگفتند. و ما کان من المشرکین، و هرگز نبود ابراهیم علیه السلام براهی یا از جمله مشرک ها. بس پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که الله او را امر کرد که قوم خود را جهرا دعوت کن، پیغمبر صلی الله علیه و سلم سر کوه صفا بالا شد و به صدای بلند صدا کرد، به طور عمومی و خصوصی، یعنی گفت ای قریشیا، ای بنی عبد مناف، ای بنی هاشم، ای بنی مخزوم، ای کاکای پیغمبر، ای فاطمه دختر پیغمبر، اعبدوا الله ما لكم من اله غیر، لا اغنی عنكم من الله شیئا. من برای شما اگر موحد نشدین، اگر مسلمان نشدین، لا اله الا الله را قبول نکردین، من برای شما کدام فایده نمیتونم رساندن. 13 سال در مکه معظمه پیغمبر صلی الله علیه و سلم همین اساس دعوتش بود که ای قوم، عبادت اولیایی که شما سر آنان اعتقاد دارین و از شکلای آنها بت‌ها جور کردین و از پیش آنها میخواهین که آنها از پیش الله بخواهند، این کار را بمانید، صرف از پیش الله بخواهید، صرف برای الله عبادت کنید. و همچنین قرآن را میخوانید، خب به تفسیر فارسی فکر کنید که اولین امری که در قرآن آمده چی هست؟ اولین نهی که در قرآن آمده چی هست؟ از سوره فاتحه و تا صفحه 30 از صفحه های قرآن کریم کدام امر و نهی نیست.
برای همه مسلمان ها و همه مردم ها. لیکن صفحه 4 در آیت ما قبل اخیر اولین امر در آن چی هست؟ یا ایها الناس اعبدوا ربکم، ای مردم ها عبادت پروردگار خود را کنید. یا ایها الناس اعبدوا ربکم، قضیه ما بین محمد صلی الله علیه وسلم ما بین یهود و نصارا و مشرکین چی هست؟ قضیه اساسی و اولی و اصلی و آخری همین است که عبادت حق خداوند است، حق پروردگار است. کسی حق رکوع و سجود را ندارد، کسی حق ذبح و نذر را ندارد، کسی حق استغاثه و طلب مدد ندارد غیر از الله. اعبدوا ربکم. چی صفتهایی دارند پروردگار ما که ما آن را تنها عبادت میکنیم؟ الذی خلقکم، تنها او ما را پیدا کردند، تنها او ما را پیدا کرده و پیدا میکند. خالق جز از او دیگر نیست. والذین من قبلکم، پروردگار ما پیدا کرده کسانی که پیش از ما تیر شدند. الذی جعل لكم الارض قرارا، زمین را مقرر کرده برای زندگی انس و جن. و السماء بناء، آسمان را برای شما جور کرده، بالا کرده. و انزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. چی یک عظیم ذاتی هست. این کارها، این افعال خاص از او هست، از آسمان، از ابرها برای شما آبها را نازل کرده، باران آورده، زمینهای شما را با آبها زنده کرده. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، به این آبها از زمینها برای شما میوه‌های پیدا کرده. پس فلا تجعلوا لله اندادا، پس نگردانید با خداوند انداد، قبول نکنید با خداوند انداد، چنان که میدانید خالق یکتا رب العالمین است، چنان که میدانید رازق الله است، چنان که میدانید مالک الله است. پس عبادت حق او است. فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون، ای یعنی شما میدانید که این کارها را صرف الله کرده. ای نصرانی، تو چطور عبادت عیسی را میکنی؟ میگی یا الله یا عیسی، و خود میدانی خودت که عیسی به یک زمانه معینی پیدا شد، پیش از او عیسی نبود. مردم کی را یاد میکرد و فریاد میکرد؟ مردم هایی که پیش از عیسی بود به زمانی آدم و نوح از پیش کی چیزهایی را طلب میکرد؟ از پیش الله. نگویین یا حسین
پیش از حسین مردم های موحد، مردم های مسلمان ها کی را یاد میکرد؟ میگفتن یا الله. پس چرا بعد از فلان و بعد از فلانتان شما آنها را با الله یاد میکنید؟ ای مسلمان ها، برادرانی عزیز، طالب های علم، توحید اساس ملت اسلام است. لا اله الا الله اولین رکنی از ارکان دین اسلام است. به مثال زمین برای بنای خانه می باشد. آیا می تواند کسی 4 ستون خانه را بالا کند بدون زمین؟ نه. پس بدون توحید نماز، روزه، زکات، حج پیش الله قبول نمی شود. خاطری همین مهمترین چیزی که ما و شما با آن باید اهتمام کنیم و اولین چیزی آن توحید می باشد. توحید معنای چیست؟ در قرآن تفسیر توحید آمده: انما الهکم اله واحد. یقینا به طور حصری بدون شک معبود شما معبود یکتا است، یکی است که او واحد الاحد است، الفرد الصمد است، لم یلد ولم یولد است، ولم یکن له کفوا احد است. 10 سال مکمل پیغمبر صلی الله علیه و سلم در مکه معظمه بود، مردم ها را دعوت میکرد به سوی توحید. نماز سرشان فرض نبود، زکات سرشان فرض نبود، حج سرشان فرض نبود. فقط و فقط همین را می گفت برایشان که لا اله الا الله بگوین، عبادت الله را کن. اگر نماز می کرد نفلی بود و آن عبادت است، و اگر صدقه می دادن نفلی بود و آن عبادت است. سال 10 رب العالمین به شب اسراء و معراج پیغمبر خود را به امر الهی خواست از این دنیا بیرون شد. از آسمان 7 هم بالاتر آنجا رب العالمین با او سخن و گپ زد تا که سرش نمازی 5 وقت را فرض کرد. ببینید 10 سال مکمل نماز سرشان نفلی بود. اما زکات و روزه به اجماع ملت اسلام در مدینه فرض شد و حج اکثر علما میگویند که سال 9 فرض شد. توحید مثل یک کلی خانه می باشد. کسی که بخواهد در یک خانه داخل شود بی کلی نمیتونه داخل شدن. اگر کسی بخواهد که در خانه اسلام داخل شود، در این دنیا و در بهشت و جنت داخل شود،
در آن دنیا در آخرت لازمی هست برای او که کلی با او باشد. کلی اسلام، کلی دروازه جنت چی هست؟ لا اله الا الله، نیست معبودی بر حق غیر از الله. در ترمذی شریف حدیث آمده که موسی علیه السلام گفت برای رب العالمین که ای پروردگاری من، یک دعای، یک ذکری برای من خاص نشان بدی. رب العالمین برایش گفت ای موسی لا اله الا الله بگو. موسی علیه السلام چنان که یک خاص چیزی طلب کرده بود، به عطای رب العالمین گفت که ای خدا، ای پروردگاری من، یا ربی، همه بندگان مسلمانی تو لا اله الا الله میگوید. رب العالمین برایش گفت ای موسی، اگر همی 7 آسمان و کسانی که در آنها هستند و همی 7 زمین و کسانی که در آن هستند در یک پله ترازو باشد فی کفت المیزان، و لا اله الا الله در کفه آخر باشد، در پله ترازوی دیگر باشد، مالت بهن لا اله الا الله. لا اله الا الله بسیار یک چیزی عظیم است پیش رب العالمین، یک چیزی سنگینی هست که آسمان و زمین هم به قدر او سنگین نیست. چرا؟ خاطر این کلمه، خاطر این معنا خداوند انس و جن را پیدا کرده، بلکه جنت و دوزخ را هم خاطر همین کلمه را پیدا کرده، بلکه دنیا و آخرت را پیدا کرده خاطر همین کلمه لا اله الا الله. چنان که فرموده در سورة زاریات وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، هرگز پیدا نکردم جنیات را و انسیات را، یعنی جن و انس همه، الا مگر خاطر چی؟ الا لیعبدون، مگر به خاطر عبادتی خود. یعبدونی. ابن عباس بحر از علم هست، حبر امت هست، پسر کاکای پیغمبر صلی الله علیه و سلم هست، ترجمان قرآن صفت آن هست. می فرماید لیعبدونی لیوحدونی، نماز را صرف برای من بخواند، توکل صرف سر من بکند، چنان که در سورة کوثر آمد فصل لربک وانحر، پس صرف نماز بخوان برای پروردگار خود، وانحر صرف برای او نذر و قربانی کنید، چیزی که حلال می کنید به نام او
برای او حلال کنید. توحید بسیار یک عظیم ترین چیزی در دنیا است. خاطری همین توحید رب العالمین انس و جن را پیدا کرد. اگر آنها به اختیار خود عبادت خدا را می کنند موفق می باشند و ثوابهای نیک را الله برایشان می دهد. و اگر شرک می کنند عذاب سخت را برایشان می دهد. خاطری همین حتی عیسی علیه السلام که نصارا عبادت او را با خدا می کنند گفت برای قوم خود اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. و برای قوم خود گفت انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه. بشک یقینا قصه این است، گپ این هست، من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه. کسانی که با خدا شرک میکنند، من یشرک بالله، کسانی که شرک میکنند با الله. شرک چی را میگوید؟ عبادتی غیر الله مع الله. همین کلمه شرک در لغت عربی معنای ای هست که یک کار را به طور شراکتی ما بین 2 یا 3 یا 4 یا 5 مجرا می شود، مؤدا می شود. پس کسی که بگوید که یا الله و یا عیسی، این شرک است. کسی که سجده برای الله کند، سجده برای قبر و بت ها کند، این شرک است. کسی که اعتقاد داشته باشد که آسمان را غیر از الله کسی میگیرد، این شرک است. کسی که اعتقاد کند که کسی زمین را قرار میدهد با خدا یکی دیگر که نام آن ولی باشد یا ملک باشد یا ملک باشد، این شرک است. خاطر همین عیسی علیه السلام برای قوم خود همین صدای و کردار خود را گفت انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه. بیشک و شبه قصه و گپ این است، کسی که شرک میکند با الله بدون تردد جنت سر آن حرام می باشد. خاطر همین در حدیث بخاری و مسلم از روایت عتبان ابن مالک رضی الله عنه آمده که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت ان الله حرم علی النار من قال لا اله الا الله يبتغي بذلك وجه الله. یقینا بیشک رب العالمین حرام کرده سر دوزخ کسانی که آنها لا اله الا الله گفتند به طور یقینی و صدق و اخلاص از دلهای خود. این مسئله توحید بسیار یک مسئله بزرگترین مسائل دنیاست، بزرگترین مسائل آخرت است، بالاترین مسائل علم است و اولترین مسائل علم است. اگر شب و روز ما
تلاشی همی را کنیم که توحید چی هست، فضائلش چی هست، ثوابش چی هست، افراد عبادت چی هست، شرک مقابل توحید می باشد چی هست. اگر شب و روز کوشش کنیم هم کم است. چرا؟ که توحید سبب نجات است و شرک سبب هلاک است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم معاذ بن جبل را روان کرد به طرف یمن. برایش گفت انک تأتی قوما من اهل الكتاب، تو می روی طرف یک قومی که آنها اهل کتاب است، یعنی یهود و نصارا هستند. فلیکن اول ما تدعوهم الیه شهادت ان لا اله الا الله. پس اولین چیزی که برای آنها دعوت میکنی، صدا میکنی، از آنها طلب میکنی چی باشد؟ فلیکن اول ما تدعوهم الیه شهادت ان لا اله الا الله. بگو برایشان که ای مردم ها، ای قوم ها، بگویید و عمل کنید و گواهی و شاهد باشید که نیست معبودی بر حق غیر از الله کسی. وقتی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم معاذ بن جبل را روان کرد، اولین چیزی که برایش گفت همین توحید بود. و خاطر این هم ما و شما اولین چیزی را که برای بچه های پسرهای خود یا اولادهای خود که پیدا می شوند در گوش آنها آذان میدیم و میگوییم که اشهد ان لا اله الا الله، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله. و خاطری همین پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده در حدیث صحیح: من كان آخر كلامه من الدنيا لا اله الا الله دخل الجنة. کسی که آخرین سخن او در دنیا لا اله الا الله باشد در جنت و بهشت داخل می شود. به این قدر امروز کفایت می کنیم. الله کنه که توحید ما و شما را مکمل کند و ایمان ما و شما را زیاد کند و به این توحید ما و شما را وفات کند تا که داخل جنت شویم. و صلی الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.